درباره او خانه فعلا گپ میزنیم. گشته بازور ما و شما یک صحبت داریم اگر بازم میگیریم. خانه سید اقبال آقاست. خانه که نو ساخته شده. این خانه سید اقبال بود، بسیار سابقه خودش فوت کرده بود، حالا بچه‌هاش هست که بچه‌هاش شده تو بالوی از اون خانه آجی بیادر آجی محمد منقبت خان کمینانوایی هم ازشان بود. یک سرک هم است اونجا. او سرک کجا رفته؟ او شای نجف اما تو رفته طرف سید مرد و از سید مرد تیر شده و آشخانه رو خان رفته. بسیار خوب. خیر اون سرک خواد گرفتیم باز. دیگه یا خانه سابقه اون رجب بود، خانه رجب خدا بیامرز ساز کرد، بچه‌اش در خارج است. اونمو خانه باز از او اموی چی یوسف آقا گرفته بود. یوسف آقا میشینه زندگی خود پیش میبره. و این سرای به نام سرای قنداری است که از سابق بسیار سابقه همین سرایی که جور شده همه مانده عالم سرای است، سرای قنداری. این سرای که مردم قندار هم در ناحیه اول در سایه چندول زندگی میکردن، ولی خوشبختانه تا فعلا هم در بین ما سنی و شیعه قنداری و افغان تاجیک هزاره نداره. کل ما یک دسته یک پارچه هستیم. این میره خدا دشمن ما و شما را سرنگون بسازه که با در بین ما و شما به اتفاقی پرته. خوشبختانه آل که هستیم مردم اهل تصنف اهل تشیع یک جای در تکیه خانه خانقاه مساجد میشینن، نماز میخوانن، ذکر میکنن، سینه میزنن، حتی منقبت میخوانن که ما و شما با شاهد هستیم که بخیر محرم که شروع میشفته دیگه. کسایی که از قندار است حتی اینجا منقبت خانه است میشینن و منقبت میخوانن و مردم اهل تصنع است که میان اینجا به حساب ذکر حسینی میکنن. بله. ما و شما این سرای قنداری است. همین سرای قنداری. این بسیار کلانه. مالک شام قنداری است. مالک شام قنداری است و سرایشان به نام قنداری میشنه. و اینی خانه معلم اینی خانه قیوم پشتون است نه؟ چند وقت که او دیگه کس بود. او یونس پشتون. یوسف او علایده بود، او را گرفته. او خانه است که حیدر آشپز زندگی میکنه. و اینی خانه حبیب جان معلم است، سابقه دار چندول. حال پیش آقا صاحب است که زندگی میبره. سابق معلم از مردمای قزلباش چندول بود که خانهش هست زندگی خود پیش میبرد. و پیشتر او روز ما و شما صحبت کردیم کاظم جان بچه حاجی علی اکبر که اونو پشت خانهش هست که به حساب محمد جان برادرش در خارج است و همشیرایش هست. این همی کوچه به نام او را خودش صحبت کرد که من پالوان هم هستم. بله. او را گفته که اونموی زندگی و کار خود پیش میبره. این کوچه خانهش هست. و این خانه را ببخشین فراموشم شد. این خانه کی از گفتین؟ اینی بسته تکه خانه زنانه خانی بود سابق. آل که سرای است؟ آل سرای. این تکه خانه به نام حاجی قدیر. تکه خانه حاجی قدیر بود، زنانه خانی بود. یه بسیار خانه‌های یک منزله پخش داشت که بعد از او امو تکه خانه زنانه را آل سرای جور کرده و پیش میبره. اگرنه از حاجی قدیر سابقه دار چندول بود که شما شاهد هستین که حالا فعلا پالیش هم کوچه است. پالیش هم کوچه حاجی علی اکبر یا حاجی بابا که به حساب همون روز کاظم جان صحبت کرد. این کوچه از هماسته که بادمتون ببرید در کرتای چندول یا کرتای چندول. این خانه حبیب است، حبیب کلچپس. حبیب کلچپس باشه. یک کمی درباره این منطقه هم بگوین بر ما. این وقت سرک نبود، خانه ها بود که اینی خانه یک رای بر موتر خوب بوده. نه اینی کوچه که میبینین شما فیلم برداری کنید، اینی تو یک کوچه بود. این کوچه در کو برآمده بود. مانند اینی کوچه؟ اینی تو در کو برآمده. اینی کوچه در کو برآمده بود. اینی میرایش هست، اینی میرایش بود. خب باشین. بیاین کوچه را دیدین؟ اون چاپی اینی کوچه وصل شده بود به اینی را. ایرا باز طرف کو رفته بود. باز طرف کو رفته بود که اینی خانه خدایار کسی بود که پلستر شده؟ سرای شداله. خدایار خودش مرد و این خانهش هست و خانه بسیار سابقه که به حساب از مردم هزارگی بود و ما میگفتن که پسان آمر مالی با استاد شهید مزاری شده بود
میگه اینمی سرای و پیاش هست و این خانه سابقه که بود پشت سرش میبینی سنجی خانه سید اسماعیل آقا که بچه از میر احمد شاه بود که بچهای سید اسماعیل آقا که مولای امام مثلا و سید نور محمد شاه او می باشه نیست و دوره اونو خانه که زرد میبینی که حال فعلا اولی اونو ماست زرد اولی ماست خانه شما اونجا او از سید قصاب آقا و کسی بود که تکیه دار بود که حالا فعلا تکیه خانهش با دو شماست که ما پیش میبریم که با دور از نزدیک بخوایم میبینیم. حال خانه رو شما خریدین؟ بله ما خریدیم سال 70 ما خریدیم به خاطر که اینجا میشتیم اصلا دمی تکیه خانه میشتیم باز از تکیه خانه باش که اینجا بریم. اینی که به حال شما میبینید که دکانا جور شده این از سید امین صدر بود. سید امین صدر کسی بود که سابق وظیفهش در دولت شورای اسلامی بود، مولای امام بود، باز میدان دروازه ایره شهید ساختن. این اینجا شهید ساختن و این بیچاره را چی کردن؟ در کدام زمان شهید شد؟ در زمان پس از کودک‌ها؟ در زمان یا حفیظ الامین بود، در زمان حفیظ الامین ایره شهید ساختن. اینی خانه حفیظ صدا اینی خانه است؟ آقای افغان کار داشت. این خانه سید حفیظ آقاست. سید نه حفیظ است که از مردم قزلباش است که عمرشان در چندولتی شده. پالوش خانه چی بود؟ سید مشرف آقا وکیل منطقه بود. همین دروازه؟ همین دروازه که کلان همته بود. این خانه سید مشرف آقا اسدالله مشرف بود که خودش معلم بود در لیسه حبیبیه. باز در ایران فوت کرد که بچه‌اش خدا ببخشه سید امان آقا در ایران از چند منزل میگه افتاده فوت کرده و دیگه بچه شران و کمیلیایش در خارج است. در کجاست؟ اینمی خانه امو وکیل منطقه بود که بعد از او باز ما وکیل شدم. بعد از اینا شما بعد از این ما وکیل شدم. وکیل صاحب کجا؟ فوت کرده. فوت کردن خداوند ببخشیشان. نامشان چی؟ اون جنوشته کرده اسدالله مشرف. اسدالله مشرف اینجا نامش بود. از مردمای قزلباش چندول. سیدای چندول بوده. سیدای چندول بود. بله. آقای حفیظ کی هستن؟ گفتین مرا کار داشتن؟ کسی بود که به حساب اصحاب قدارای چندول است و برادرایش کلش در خارج است، بچه‌هایش در خارج است. باز از همونجا باز مرا گفتن که آقای افغان اگر رفت ببینیم که مرا وعده کرده بود. باز گفتم هیچ یادم نیست کی هستن. یادت میاد یادت هم رفته چندولی یادت نمیره. وقتی که اونا میان یک در تصاویر از این منطقه را میبینیم باز میریم پیشتر. قدم زدن روی سرکا یک لذت داره. ما کاش کاله اما وقت باشه که قدم سیده قدم است که ما کنش جنجال مردمی، کار مردمی، پلان مردمی و مشکلات مردمی. وقتی امی زمینه کار بر مردم مساعد باشه، هر کس مصروف کار خود باشه، امی جار و جنجال خودش کم میشه. یک ذره وقتی جنجالا کم شد خودت میتونی قدم بزنی. حداقل صبح دیگر ما میتونم امنیت هم خوب است که از دزدی هم نمیکنه، که از بیکارم نمیمونه که برای جیب کس بزنه یا کس را اخطار بده. یه طوره که خدا مهربان است. کل ما و شما به خاطر رضای خدا، به خاطر وطن خود مجبور هستیم که اول درد را ببینیم پس حال خنده کنیم. اول گریه که نکنیم پس حال خنده نکنیم. برای ما اگر اول خنده کنیم پس حال گریه کنیم برای ما بسیار دردآور است. ولی خوشبختانه مثل که همه آدم جوان میباشه خنده میکنه پیری هیچ خندهش نمیه. ولی خوشبختانه که ما میگیم نه در جوانی کار کنیم زحمت بکشیم باز در پیری خیره که اگر هر چی شد در زندگی خود پیش گفتین خداوند مهربان است. خداوند از اول تا آخر مهربان است اما بنده ها مهربان نمیشه. اینطور است که یگان تا ما همه تو که میگیم که وطن ما دو مادر داریم. یکی مادر است که ما را 9 ماه در دنیا میاره تا 9 ماه. یکی مادر است که بعد از اینکه میمونیم در بطن خود جای میته و قبر ما میباشه در اون دنیا میریم جوابگوی خدا میباشه. او بنده که مهربان نیست با جوابگوی خدا حتی همون مادری که در بطنش واز میشه که دوباره میمونه این به حساب همون بطن از قبول نمیکنه و او مادر هم میشرمونه و خدا میشرمونه.
و اینی تکیه خانه که به حساب پایانش تکیه خانه است. خانه پدر مشتاق جان که حالا در خارج هستند و مامایش زندگی میکرد. اولی بسیار کلان است، حالا فعلا به اینی حالت قرار داره. شو فروشی است. شو فروشی است. پایانش تکیه فعال است. ولی محرم در مرم یک نظر دارن دیگه خود فعال نیست که اینمی چیشان است. و اونموجا که حبیب پیشتر حبیب وطلی گفت که خانه ما جور با حالت جور کردن است. خانه همشریش اینمی خانه همشریش بود که سودا کردن فروختن به چی صادق جان. کال صادق جان او را گرفته. صادق جان هم چندولی است؟ نه خیر نه، از چندول نیستن و چندول عمرشان تیز شده بود ولی یک کسی که نو خریده چندولی نیست و از چندول زندگی میکردن بسیار کم شده که حالا اونم به حساب تجارت خانه جورش کرده. او طرف هم تکیه گرفتیم. ما تکیه خانه 14 معصوم بود از آقای معصومی که خودش صحبت کرد، رئیس نهایی سابقه بود که گله و شکایت کرد. اینی بخش ما خلاص کردیم، از قلعه هزارا شروع کردیم رفتیم تا تکیه خانه عمومی، پس دوباره برگشتیم. درست برگشتیم تا اینجا خلاص شد و روز دیگه از کجا شروع میکنیم؟ ما فعلا قلعه هزارا و قرطهای چندول یا قرطهای چندول و سر چارسوق چندول الا دان شفاخانه گندنای سابق و لیستینای خلاص شد و دیگه ما از سایه قلعه هزارا یا بالاکوی قلعه هزارا که از خانه آجی صندوق خانه به حساب آمد نوری خدا بیامرز اما تو میریم طرف کو که مسجد امام باقر بعد از او بازور تشریح کرده اما تو پایان میم با سایه کوری باز ما شما معلومات. بسیار خوب. همه چندولیا منتظر باشین، به نوبه تمام جاها رو معرفی میکنیم اما شلگی نکنین که بگین اونجا برو. به نوبه تمام جاها رو انشالله معرفی میکنیم. یک کسی به ما تماس داشتن به نام فرزندان سلیم جان. بله ها شناختین؟ خوب شد که گفتی. اینمی خانه دم را که میبینی اینمی از این زرد کرد. سر کسی به نام پرویز فروختن سرکی یا زکریا فروختن؟ اینی خانه زرد را که میبینی خوب شد که یادم آمد. خوبه که پیشتر بریم. این بچه سلیم حالا خودشان در خارج است. این فروختن برای زکی بچه کاکا کریم ما که پیشتر گفتم بیادرش در تیم میوان بود به نام نجیب میوان. اینمی را فروختن. حال این بلند منزل شده که بام از سابقه دارای چندول بود که اینجا زندگی اینمی خانه زرد؟ اینمی خانه زرد، خانه اعظمی پشتش است و این پیشروش هم نیم ازی خانه اعظم است پشترش که ما و شما او روز تکیه خانه 14 معصوم فیلم برداری کردیم پالوش که اینی خانه چی بود سید اصغر آقا از شما مایوب بود و فعلا مجب فوت کرده نکرده و این خانه خود وادی میشه او فروخت و او پالوش هم خانه خود سلیم جانشان فروخت که دو برادر بودن که اردو برادر در خارج است. اونمو بچه که زنگ زده بود ما سلام خود برش میرسانیم. خانهشان اینمی دروازه که واز است. خانه چیشان اینمی خانهشان است. خوب است که بریم همون خانهشان است سعی کنیم که بگوییم خانه از ما سابقه دار گیلی و گپا بود. آل لب سرک و خانهشان بسیار مقبول و زیبا آباد کرده و جور کرده. تکیه خانه 14 معصوم از معصومی و اینی پولیش اینمی که اینه داره شما میبینید که رنگ سفید کرده از همون بچه است که یادآوری کرده فرسان کرده. اینی خانه ایشان است. از تاده و ساخته شده جدید. خوبه که من دروازه شواز کنم شما ببینید زکی جان حسین زاده که حال خودش در ناحیه 5 زندگی میکنه، سابقه دارای چندول است و برادرش در تیم میوان نجیب جان بود و پدرش هم گفتم که کاکا کریم یک شخص بسیار مهربان و خوب و فوت کرد. این خانه باش تلگراف باش مادر باش از این طرف بیه؟ همین خانه است. بله این خانه کاملا نقشه از این تغییر کرده. مکمل خانه حتی دیگهش برای منزل انداخت سید اصغر آقا را و این چی اصغر و این خانه که به حساب از سلیمشان بود که به نام مادرش بود که نام مادر کلانش
که نام مادر کلانش نمیگیریم و صاحب اصلی نه دیگه دل بوتاله بگیری آزادی شده. او وقت نام یک سیاست را که میگرفتیم مردم بسیار غضب میشد، قار میشد، حتی با تفنگچه میزد، حتی با کارت میزد، حتی خفه بود، چندین سال گپ نمیزد. ولی حال خوشبختانه کاندید پارلمان و شورای ولایتی و هر کاری که میشه حتی کارتش میره که اینا میره بگو که برش نایبته. بله. و یک چیز براتون بگم که فکرتان باشه که ما به نام همونطور که ماما خانم به نام ماما مشهور است، بازی سر دست کشیده سر ما که ما به نام ماما حسن مشهور است. من گفتم او روز براتون نه که چقدر خواهرزاده دارین، هر کس ماما گفتم. شاید شکر خداست و رفیق آباد، شاید شکر خداست که من نمیاله 400-500 خواهرزاده که در سایه چندول میشینه دارم که هر کنمشان که خانهشان میرم چرا ماما میگن. فهمیدید چرا ماما میگن؟ به خاطر میگن که ما در خانه که میریم امو همشیره یا امو مادرش یا مادر کلانش ما را بیادر میگه، باز بدان از و بچه اولادش ما را ماما میگه. به او خاطر ماما هستیم که در خانه که میریم مثل خوار بیادر واره مامایش هستیم، میریم امو آزاد. کاکا حفیظ اینا هستن؟ کاکا حفیظ اینا بود که زنگ زده بود و ما با شما وعده کردیم کدام. سلام، ببخشید چطور هستین؟ خوب هستین؟ من دست ندارم که بی‌احترامی نشه. خواهش میکنم. خوب هستین ان شاء الله. زنده باشین. آمدیم خانه نبودین. بسیار میبخشید، بسیار ببخشید. من نمیال آمدیم. همین که آمدم گفتن این رقم ماجل یک آمدم گفتم باش که من خود ناقی تا هستم نه. نه پیشتان. غیر حضور هم هستم پیش. یک خواهش میکنم. وعده کرده بودم. من میفهم چه وقت ما دیده بودیم. خیلی باش. دمو پیش لیلم فروشا که بود. بله بله. که شماره ما دادم براتون. صحیح کنم. خوب قرخوری نداشتیم. نه خب ما توش که یه خان کندم. اون وقت فکر میکنم سودا خریدن برام. نه خیر نه فقط صرف پیش خودت آمده بودم. اما دست کنده و پای کنده از خانه آمدی. بگم کرد باز ما یک وقت مصاحبه میکنم کرد. این امروز در لوکس هستین. خوب است ان شاء الله. زنده باشین. تشکر. سلامت باشید، زنده باشید. به من پرویزی صاحب گفت که کاکا حفیظ خودت میخوای ببینه. من گفتم من نمیفهم در کجا وعده ماندیم امرایشان. من تلویزیون دیدم تا باز آقای پرویزی را گفتم ما گفتم نمره ما اینجا مرا نمره رو داده بود، امروز نمره رسم بود پاک شده بود. باز من گفتم نمره ما اینجا مرا بده. گفت خودش میآید. هم گرفته بود این عرق کرده پاک شده. زنده باشین ما اینجا. زنده باشین. چطور روز و روزگار شما چندولی میگن؟ بسیار چندولی قدیم هم هست. از این پدر کلان از این چندول هستم. یعنی کوره که میبینی یک خانه در ایکو نبوده. ایکو سبز میزد. ایکو سبز میزد. حتما او جوی شما هم دیدین. گوسفندا میچرید، گوسفندا. حالا دیگه روز روزگار اما جوی شما دیدین. او جوی او بود، جوی او. او از لالندر از تنگی لالندر آمده بودی؟ از شاتوت آمده بود لالندر. این دبالیس ها رو تو میره درختای توت بود. باز یگان دفعه دیگه خدا بیامرزه مادرای ما را که باز نزد لبعوی داشتن. باز نزد خود که اینجا میبرد باز کنه مادر ما میرفتن تا اونجا. یعنی رقم چه وقتایی را تیر کردین؟ بهترین وقت. نوش جان شما یک 4 روز خوب را خاطر کردین در این وطن. ما اما اینجا یک پوانتون بود. این چندول یک پوانتون بود. اینجا مردم بی‌سواد نداشت. کل مردمای باسواد، مردمای با قلم، فرقمشر، نایب سالار، حکمران، علاقه‌دار، ولسوار، اینی مردما بودن. حالا خیمت چندول خلاص چندول گری. هیچ مردم چندول نماندیم یک چند خانه. ما و عبدالله جان این میاگه مانده باشیم. شما چند ساله شدید؟ ما تقریبا 70 ساله. من میگن امیسن سال پرسان نکن. من نظر به سن سال میتونم سوال ما بپرسم. نه ما 70 ساله است. شما 70 هستین. کاکا خان ماما خان هم میشناسین؟ جان. چرا این ماما خان میگن؟ باشوای همین ولس است. کلگی. نه عالی چرا ماما خان میگن؟ والا دیگه از خودش پرسان اما اینجا نکن. جواب بگید. پیشتر براتون گفتم که ما در خانه که متراییم به خاطر که اینجا اوت نبود که تو قزلباش هستی، سعید هستی، هزار هستی، ای افغان هستی، ازبک هستی. با مو خاطر که در خانه که میرفتیم ما را بیادر میگفت. ما که بیادر میگفتیم ما خوار میگفتیم. مجبور اولادای از او خوارزاده کلان شده میرفت ماما. ما خوارزادهش میشدیم. به او خاطر مجبور است که ما ماما بگه. ما با احترام او را خوار میگفتیم، با احترام او را بزرگ میگفتیم و با احترام ما را ماما میگفت. احترام کنین تا احترام شود. احترام شین بله. بی‌احترامی کنی بی‌احترامی می‌بینی. وقتی به مادر از او خواهر گفتی بدون شک او مقام ماما را میتبرد. ما همیشه بزرگوار ما رو می‌بینیم بچه کاکا جان میگیم سلام علیکم. بچه کاکا جان. بچه کاکا جان سلام. یک چیز براتون بگم که ما و شما در تکیه خانه 14 معصوم متر ایم. شما ببینید تکیه خانه رو بعد از او باز بخیر می‌بینید. آقای معصومی خو هستن. من اونجا دیدمشان. آقای معصومی رئیس ناحیه اول بودن. بسیار یک آدم خوشخلق، یک آدم با وجود که سنشون کلان است مگر یک قلب جوان داره.
هستیم این تکیه خانه 14 معصوم است که نو آج آقای معصومی تاده و شمان که سابق خانه بود و یا خانه خود از چکزایا انتقال دادن در این سایه و این تکیه خانه من از زیر کار است در او به خاطر محرم است یا پوشا و تاولایش میکنن که فعلا یکی از تکیه خانه باز تکیه عمومی میریم، جعفریه میریم، تکیه خانه میر اکبر آقا میریم، تکیه خانه مهدیه میریم، تکیه خانه زین العابدین که از سید قصاب آقا سابق بود مربوط ماست اونجا میریم و تکیه خانه حسن مجتبی میریم و تکیه خانه آقای لیسان میریم، تکیه خانه آقای شاه میریم، تکیه خانه میر علی احمد آقا میریم. بسیار تکیه خانه است که اینجا شاید 20 25 تکیه است چندور که 20 25 تکیه خانه رو بسیار یک موقع خوبم برابر شدیم که موضوع معصومی صاحب سلام. ما که بیایم اینم تو بادار دسته ما میایم. چطور هستین؟ صحت شما خوب؟ خیریت؟ ما در مورد شما یادآوری کردم بر دوستا، من نمیفهم که افترا نبوده باشه. گفتم معصومی صاحب رئیس نهایی اول بودن. یک چاینکی ما رو داده بودن که هیچ مزه‌ایش یادمون باشه و قصدار باشه فقط به محرم هر وقت که بعد رئیس نهایی شدین باز میکنه. ان شاء الله دیگه رئیس نهایی به امید از اینکه جال جواناست موفق باشن، سربلند باشن. ما همیشه در خدمت مردم خود بودیم. اول سلام خدمت همه بینندگان برنامه نیک شما و همچنان شنوندهایی که از طریق رادیو میشنوند برنامه شما را و خدمتتان عرض کنم که حالا فعلا ما دیگه تقاعد کرده، ما رو توانمندی وجود نیست. بیشتر گفتم ریششون سفید شده اما دلشون بسیار جوانه و وارد وقت جوانا کار کنه. اما ما خدمت مردم خود هستیم هر اون موقعی که باشه. میگن به پیر و خرابات مرا ما خب پیرا که نباشه خب نمیشه. باز پیرا ماست خورده کی پیر بده. و یک چیز بگویم که آج آقای معصومی یگان شکایتی که میکنه شکایت سرچشم دوستا خفه نباشه. چند دول از روی شکایت آدم پن میگیره، درس میگیره و به یک جایی میرسه. اگر او به میر محبت بگه شاید که ما بشنویم کم ولی به میر محبت زیادتر. نه آقای پرویزی اون مسائل نیست که ما خودم مسائل داریم. انشالله نهایی اول گفتم که یکی از کهن‌ترین نقطه‌های افغانستان و شهر کابل است و اینجا این نماد تمدن و فرهنگ کهن افغانستان است. اینجا بسیار افراد داریم که در اینجا وجود دارن اما در خفا اونا هستند. اونا باید در همه مسائل ها باشن، مشوره از گرفته شود در جریان بعضی. ما کوچکترین کلگی هستیم، مجالس بسیار کلان گرفته میشه. اینجا افراد هست که می در راست یک قضیه میان اما معلومات در ساحه تشکیلات ندارن، بافت اجتماعی ندارن، اقلیت های ندارن. سرانی که در اینجا وجود داره کی هستند؟ ما هدفم سرزی است که هر زمانی که در راستای نهایی اول بود باید همین کلانای منطقه چی از هر نقطه که باشه اینا به جریان باشه. تو رئیس شورای وکلا هستی باید خودت به جریان مانی. برادر در اینجا فلانی مجلس است، هر کس اگر آمد و تامین امنیت است خوب و بد منطقه رو آنقدر که خود افراد منطقه میفهمن قضیه نمیفهمن، ولو که وزیر دفاع باشه یا وزیر داخله باشه یا قماندان شهر. در راستا باید کسایی که در اونجا در بدن جامعه زندگی میکنه از اینا معلومات گرفته بشه، راهنمایی اونا باید کنه، اونا کمک کننده و مفید باشه. به این خاطر میگم که جلساتی که صورت میگیره شما اقلا نمی کلانا رو بنه گلگی ماضی بوده در کدام مسائل. این موضوع دیگه حل شد. اینا در مورد تکیه نام خدا بسیار مقبول ساختیم. هنوز کارشم خلاص نشد. کار خوب تقریبا 90% کارش تکمیل است. اینجا تو که آقای پرویزی مشم دربارش گفتن ما قبلا ما هستن به مردم چندول بالخصوص یا مردم کابل معلوم است ما پدر نیکی ما اجاقدار یا تکدار بودیم. با او اساس به همه دوستای ما در غربال صاحب هست، اینجا عزیز صاحب هست، اینا ما میان خانه آبایی و اجدادی ما هست، در زیارت سخی است، اینا هم وجود داره. برای اساس ما حسینیه داشتیم به نام 14 معصوم در سایه کوچه چکزایا و اونجا ما چون از اونجا انتقال دادیم اینجا مدت این 3 سال میشه که ما احداث کردیم دوباره به این یک بنایی که وقفی عام است. ما اینجا درست کردیم، ده بسو زمین است، یعنی به اختیار مردم است و اینجا 2 سال است که این بنا رو درست کردیم. اینجا حسینی شد قبلا یک سالون زنانه داره که در حدود 500 نفر خانم‌ها رو میگیره، یک سالون مردانه داره. اینجا با تمام امکانات آسایشی که در یک مجلس وجود داره. زمین شخصی شما؟ نه، این الان وقف شده. بله، قبلا از ما بود، این از پول پدرم خریداری شده، پس دوباره وقف شد به خاطر از اینکه ما حسینی رو چیز کردیم، در بدلش اینجا حسینی درست.
تشکر بازم. خواهش میکنم. خب ایزا چند تا تصویر از اینجا میبینیم و بعدا برمیگردیم میریم به سفر خود ادامه میتیم. این چون نام از این حسین 14 معصوم است، در اینجا هم 4 معصوم اسمش تذکر بگرفته. 7 معصوم در این سمت راست، 7 معصوم طرف دست چپ. و اینجا دیگه مسائل را بخیر محرم که شد، این ما سر از امروز بخیر شروع میکنیم به کار آغاز این سیاه‌پوشی خود. امی به پیشواز محرم این آمادگی میگیریم بخیر. خداوند یک محرم خوش به خاطر تامین صلح سراسری از برکت این ماه قیام و آزادی و نابودی الحاد و کفر، انشالله یک صلح سراسری در افغانستان ده و یک امنیت به بخش افغانستان که واقعا همه تشنه امنیت است. ما به امید از این انشالله ما تبرکاً و تماما و فال نیک میگیریم. انشالله آغاز کردیم با امید از این که انشالله پیش بریم. تشکر. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.